شما به SBS فارسی گوش می کنید. درود بر شما شنوندگان گرامی. این پادکست خبری امروز چهارشنبه 18 سپتامبر 2024 SBS فارسی است که من پیمان جمالی اون رو تقدیم حضورتون می کنم. ایالات متحده آمریکا میگوید در حال جمع‌آوری اطلاعات در مورد انفجار پیجرها در لبنان و سوریه است که منجر به کشته شدن حداقل 9 نفر و زخمی شدن نزدیک به 3000 نفر شده است. مقامات دولت و حزب الله میگویند که صدها پیجر دستی تقریبا به طور همزمان در هر دو کشور منفجر شدند. اسرائیل از اظهار نظر در این خصوص خودداری کرده است. اگرچه خانم ساریت زهاوی تحلیلگر نظامی اسرائیل میگوید این حمله احتمالاً باعث سردرگمی زیادی در میان حزب الله شده است. زوال عقل میتواند به زودی به عامل اصلی مرگ و میر در استرالیا تبدیل شود. سازمان زوال عقل استرالیا میگوید بیش از 420 هزار استرالیایی با این بیماری زندگی میکنند. پژوهشگران در حال انجام بررسی گسترده تری از وضعیت در سراسر منطقه غربی اقیانوس آرام هستند و نقشه راه منطقه‌ای را برای مقابله با چالش‌های فزاینده زوال عقل پیشنهاد می‌کنند. این برنامه 4 اقدام کلیدی را در تمامی 37 کشور در منطقه غرب اقیانوس آرام تشریح کرده است. شان دیدی کامبز، ستاره هیپ هاپ، در دادگاهی در ایالات متحده آمریکا در مورد قاچاق جنسی اعلام بیگناهی کرد. آقای کامبز 54 ساله که با نام هنری پی دیدی نیز شناخته می شود، متهم است که از امپراتوری تجاری خود برای انتقال زنان و کارگران جنسی مرد به سراسر ایالتها برای شرکت در اجراهای جنسی استفاده می کند. و اسکاتلند به کمک بازی‌های کامنولث آمده و پیشنهاد میزبانی این رویداد در سال 2026 را تسلیم کرده است، اگرچه هزینه آن توسط استرالیا تامین خواهد شد. این رویداد ورزشی پس از خروج دولت ویکتوریا در سال گذشته به دلیل هزینه‌های سرسام‌آور آن که به گفته دولت بودجه 6 میلیارد دلاری می‌طلبید به دنبال میزبان بود. شنوندگان گرامی، پیمان جمالی هستم و این پادکست خبری امروز چهارشنبه 18 سپتامبر 2024 SBS فارسی بود که اون رو تقدیم حضورتون کردم. لایک، شیر، کامنت، SBS فارسی را در فیسبوک دنبال کنید.